برای دفع شیطان، برای دفع شیاطین، این جنای شرور که در آخرالزمان فعالیت هاشون خیلی زیاد میشه، خیلی زیاد میشه. توصیه هایی داریم، من چند تاشو عرض میکنم خدمتتون. خوبه شما البته بعضیشو خودتون میدونید، عملم میکنید، ولی عرض میکنم خیلی بجاست که این رو انجام بدید. خدا رحمت کنه آیه بهاءالدین، آیت الله بهاءالدین میگه اگه بدونید امواجی که دورتون گرفته منفی چقدر وسوسه و بلا و مشکلات هست، دائم این چیزایی که الان میخوام عرض بکنم خدمتتون، صدقه میدید، قربانی میکنید. یکی از چیزایی که گفته شده اینه که 5 مرتبه تو روز آیت الکرسی بخونید. آیه اولا آیت الکرسی اون اولین آیه است که توش کلمه کرسی وسع کرسی السماوات و الارض، اینو بهش میگن آیت الکرسی. روزی 5 مرتبه مثل هرز میمونه، 5 بار آیت الکرسی مثل هرز عمل میکنه، محافظت میکنه. در روایت هست اگر کسی 1 بار بخونه آیت الکرسی رو 1000 صفحه از ملائکه به حفاظتش میان. بار دوم که بخونه باز 1000 صفحه دیگه، بار سوم همینجور باز 4000 صفحه از ملائکه براش میان برای حفاظتش. دفعه پنجم که میخونه خدا میفرماید دعوه، به ملائکه رهاش کنید، فانا حافظه، خود من حفظش میکنم، فانا حافظه. 4 قول رو که بعضیاتون صبح به صبح میخونید دیگه، 4 تا سوره‌ای که اولش قول داره، قل هو الله احد، قل یا ایها الکافرون، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق. بسیار موثر. خوندن قرآن تو خونه، امیرالمومنین میفرماد کسی که تو خونه قرآن بخونه، یه مقدار بلند بخونید، داد نمیخواد دادن بزنم، یه مقدار بلند بخونه. اگه بتونه جلسه قرآن تو خونهش باشه که فوق العاده است، اگر نه همون قرآن رو یکم بلند بخونه. امیرالمومنین میفرماد البیت الذی یقرأ فیه القرآن، خونه‌ای که توش قرآن خونده میشه و ذکر توش هستش، تکثر و برکت تو اون خونه زیاد میشه، تحضره الملائکه، ملائکه تو اون خونه رفت آمد بکنن، و تهجره الشیاطین، شیاطین ازش میرن بیرون. یکی دیگه از چیزایی که توصیه شده یه قرآن کوچیک جیبی همراهتون باشه، یه قرآن کوچیک، در روایت داره تطرد الشیاطین، شیاطین رو دفع بکنه. باز توصیه‌ای که شده اذان رو بلند بگید تو خونه. حالا اونجایی که نماز شما تو مسجد بخونید که تو مسجد، اونجایی که تو خونه مثلا نماز صبح رو اذان رو که اذان و اقامه بخواید بگید یکم بلند بگید، نه داد بیداده، یکم بلند گفتن. اینا بسیار کمکه. اگر کسی میتونه هر روز صدقه بده، قربانی، ولو تنهایی زورش آدم نمیرسه از جهت مالی، 10 نفر 15 نفر با هم دیگه شریکی قربانی کنن، اون که میشه دیگه. 15 نفر 20 نفر با هم شریکی قربانی کنن، فوق العاده موثره، به خصوص قربانی تو مسئله جن و دفع شیاطین. و از همه مهمتر توکل به خدا و توسل به اهل بیت، از همه مهمتر. شما مراجع تقلید رو ببینید، شیاطین بیشتر از همه باید به اینا طمع بکنن. اینا خب به هر حال بزرگان شیعه‌اند، باید به اینا طمع بکنن، به اینا ضربه بزنن، ولی نمیتونن، چون توکلشون به خدا و توسلشون به اهل بیت زیاده. خدا رحمت کنه. آیت الله حق شناس رو تو تهران من جلساتش میرفتم،